سلام خدمت بینندگان عزیز. هاشو زنگ زیگو که کبرامری رو حالا قراره با هم بریم ببینیم چه خبره، چه حرفلی دارن. مهندس طالبم تماس جرو همین نزدیکی مرخص و بی و داره آیه سلام علیکم. خوبین؟ شرایط رای طالب با چردی بردی الان برای درخواست داوره موسی طالب زایدی چی برای درخواست داوره طالب خوش درخواست سیلا اینم سرتنه ربطی هم نهاره اینو در خودم دومی یه سال هست بیشتره چند بار میتونه بودم بالا خب وقتی درخواست به قولی چیزی سایدش برگردم میاسه زندگی دلیلی وش تون طالب برای درخواست داوره برای با به مینا خواستگاری کنه و زنده من نابود کنه ما هر خود نمید رسر زندگی ما تلاشیم با هم نشون چشیم چه زنده من نابود کنیم ما چاید به داشتیم جای چه برای این باید طالب صحبت کنیم بگوی نصف اموال بذاره نامش و چند بار باید نیست اموال نمون نیزه طالبی نیزه من آمد ایمان تلاشیم شدی به سر زندگی تکنیک این میخوام من اموال میخوام طالب اگه اموال چی اسم نیزم اموال اگه زحمت چشم دست بردم نیام داشته چه صبح بازم به اطلاق رسون به هر ذاتی خواه خرج کنیم دیگه با زندگی تکوی ما شیطان اندوی زندگی مونه که هر چی خوستیم زنده که احتمال منش نیست و درس میخره خود چه کنم ما چه کنی سیزنه چه کنی یعنی میخوام که برستر مینا و لیلا بزنه و اصلا میگفتم طالب و مینا نقشه چشینه چی با هم عروسی کنه اشکه قولانی و برف نشکه گوش نیجرانه تو خواستگاری هشته برای درخواست دار برو طالب چه چیده؟ الان ده همه دونه چه واقعا زن بسون هلا با مینا یا با ایده با هرچه بوده درخواست مجبور عروسی کنی ایتو وجود رفتاری کنی که واقعا نیام مجبور یه زنی بسون همین نیست شرایطش درخواست من قبول میکنه مدرش اعتماد یه ذره نه این 1000 باید تو گفتم وقتی اعتمادش نه با نصف اموال دو نه مطابق سری زندگی خب همین الان ما ایتون با طالب صحبت کنم با مینا عروسی میکنه و دیوری مینا اصلا نره خمرن کارش انجام بدم او درخواست لا خم دعوی کنم بیو زندگی تکو به هیچی اسم نیزم هر چی دویده خوبه؟ نه من از که معلوم چه اعتماد طالب کنم چه تو واسطه بود بین مینا و طالب انوی رابطه ده برقرار نکنه می قولتی اصلا قول نیستیم چی کار میکنه میکنه اعتماد دارم بیشتر اینجا از سرتی بینم تو بی واسطه بین مینا و طالب زندگی من نابود چردینی به جای که بیاره بونه سراب بره باید جز صحبت کنیم که برگرد از زندگی نصف اموال بزنم نام زینت دوباره باشیدی برای خواستگاری میناش که برای درخواست لاغ بره همین الان برگردی با مشکلی نه برگردی بیایی رو اصلا به دیوری مینا نیره باز ندیده تیگو اموال میخوام تیگه تیگو که اصلا نشن به تیگو چیزو هش نیبره من میخوام فرار کنم من میخوام فرار کنم خب من طالب نصف اموال بزنم میام قشنگ باید زندگی طالب من خواه فرار کنم تو طالب تو ما نارم اصلا زن ما زن دوی بمد چی با بزنی هیچ اسم نیست دوری با چی زندگی اصلا مرده همشون حق واقعی خمه چی نسونه بزنه نامو نه چیزو بیام به اعتماس بسونش و سهم جوی سرباره بچی هر امکاناتی اینه در اختیاره وظیفه‌ش زیرش مجبور از اینه که دوستیش هیچ هم کسی نیده این اموالی چند داره خودم دید زنین به زج بدبختی دست رو میخواد چه آب بشوه تو یا بشوه ایده من وقتی بینا یه گردهی مثل مینا و فاطمه و زنده من محاصره کردنه هیچ وقتی اعتماد نکنم که میتونه دستی من زنده من تقدیم رو کنم باید نصف اموالی داشته بود که اگر اونو بخواست طالب گول بزنه ببره تو دست خالی ما آسمای بچی طالب کارخونه داره شرکت داره سود مثلا چند درصد سود شد که فقیره دیگه نه باشه سرمایه‌اش مثلا بره مینا و لیلا و فاطمه و این همشو با مظلوم نمایی هر تیما مال اموال داشتن که به دست مدرورتشونه اصلا تو تعهد داریم بیام را همیتونه بدون هیچی اصلا موقعش اعتماد کنه زنده به کلام در اختیار طالب مینا تا من میخوام چیکار اصلا موقعش طالب که چی کنه اصلا تو سرمایه‌اش بیشتری بود کوچم بود هیچم چنسیش سبی هر چی بیشتر که من چی کنه میبینم های سرمایه‌اش بیشتری او بیشتری سودش بیشتری اونه واسه بیشتر داره با نصف اموال بزنه نامو هر چی خیلی هر چی خیلی دمه کارت به هر جا بخیر برای پیدی نمیشه تو دای سیاسی رسیده سیاسی ماشین رو ولی هیچ مهم اموال بزنه اسمت میزنه هر چی با هم میزنه نه طالب مجبور چه قبول کن اگر زنده شه بچه‌ش بخوای مجبور چه قبول کن خوش که زندگی میخوام بچه میخوام زندگی کنم
میگم باز میکنم باید صحبت حاضر کنم نیست یه هزار تومه به نام سینه‌اش بزنه؟ چرا برو تو تا الان برو واسه باید کنم ببین ما کار نمیره مثل برد وابسته مینا چرده تا پس این بس مینا درس به طرف بگرده تو خود درسه بچه نبود بچه عادی اون بچه مثلا گاهی عادی بیاد اگه بخواستی اومدی اصلا مجموع نقشت سنه هدفت سنه زندگی بینش که مینا هم مثل یه ماری بسته زندگی میکنم زندگی مثلا داره اصلا مینا کاری نیست میگم اصلا مینا خشی که آقا برای با زندگی درست کن مینا و طالبی میگه اولیت کبرا بریم درست کنیم یه این باید صحبت کنی تو درست میکنی صاحبش نمیدی حرفت که جور به درد خطور فرید ای درد مطلعت مکنی الهی الان طالب زنزی نزدیک بیاید بعدش هم حالا من خواهم حرفت که جور مثل بزنه نصف اول میزنم میخوام کمش مینا کنم میخوام کمش فاطمه کنم اما حرفت نمیشه و الان تا باغ دوشی خراب بشه چی مثلا ریشون قشنگ سوسیالیستی باغچه سیت هر جنده کاری بودیش بنامو شده کار چی از پول معلوم چی میکار چردیم ایمان خطیه اولو ایمان تعریف کنی که دروم چه تو کنی کار انجام میدم ما چه سینیم من بخوام از ضربه موچ میدانی عمر خمه به یه چیز بنویسی آیا باقی خراب کنی خمه خراب کنم بریم نوشتی آخرین اختام دیار واقعا این یه نکار طرفش خراب کردی او دفعه همه برد اینا گفت یک کارت نگام نکار منه هر وقت ثابت کردی او سی بیاین قشنگ بگو این کارت بی آخر ثابتی بود خوبه ثابتش کن این کار اخی نکاتی مثلا خط مسخره کنه چی که آره باقی نخرو چه چوب مثلا اصلا کار می‌نویسه کارت نیست ولی میدونم یه چیزی تو بسی چه نه اش کنم سینه چه اون دالو با چه دشمنی نه آجی مثلا خواب یا باغش خراب کنه یا یه بلای استینش بیاره حالا هر چیزش داشت نه تا نمیدونم چه زم چه دیدم خدا رو خوش مینا فاطمه از کو مری همون مینا خوش نوشته و بخواد من خراب کنم ته طالب میاخ شده دیگه بیا بهونه بگی کبرا نوشته شه الان نوشتن چی برای حالا نقشه شرح الان هیچ بسی چه بی صادره کنه وسیله رد بوش قابلش کنه این چه همه شغلت ده خب اینو چرا تیبه داره بعد کار چیه هزار تا آله هزار اون رفت آمدی کنه حتما کار منه شاید کاری چی دو ایده چی هر کاری کنه هر جنده کاری کنه یعنی شده و هیچ که نیست تو خودش کسی شد خیلی یک بیمی بداره به آن درون چه من ضربه محچن ایشان زنانه ای ضربه چه بخوام میتونم بتوازی الان شرایط ایتونه ما صحبت کنیم واسه زندگی تکنیم ما نمی‌تونیم ما تلاش کردیم 1000 بار تن آوردیم بیرون ایشان تلاش نکنید ایشان فقط این زنده ما نابود کنید من خبر همه سوی جیر میاد زندگی ایشان همه تو دست بیاتی چه زنده من خود نابود داریم خیلی تلاش نمیشه تو بیه سر زندگی نومی من اصلا توی چی اعتماد به جز اموال تی خیلی اموال اسم نو زندگی ما بگیری واسطه بین طالب مینا سی ازی وری میخوان زنده شان درست تو مطمئن با ارمنبیان طالب 5 6 ماه پیش زنیسه طالب اصلا جرأت زنی سرن نراش جرأت نراش میخوان زن بسخون تو کاری اشته دی بردش تا تام دادگاه چیز از درخواست لاغ داره درخواست لاغ درخواست لاغ مسئله مهمه میرم دادگاه گم میره میخوام زنده میخوام درخواست لاغ با طالب نمیان طالب خاص اتفاق امر خاص دوریه چی نرش برو کو ایده قراره ایده قرار با تو را زندگی میکنی شرایط وجود دنیا بیو مینانه بس و مینا خاصه گفتی من باور کردم شما همه تو پلان دست میگه کاسته ای دو تو همین الان میگم توی اول هونه واسم نقشه چشینی چه منه به زنده طالب کی نده ما نقشه چی روشون بود زد میگونی آن میخواست بذارش بیام باید جوش صحبت کنه یعنی که ما باید صحبت کنیم تا من حاضر رو بگم من اگه بیاره او ساختمون چون بشه ایزنش نامه هر امکاناتی هم بخیریم در اختیاره او زندگی ده خود نیوسی که با اول با امکانات سره طالب بگیم یه ساختمونی سر قصری دارم سی تو ده بیا سر زندگی همون ساختمون خوش کلیدی و یه ساختمونی میشه بزنه اسم ده هر امکانات هم ساختمون یه درصد اموال طالب اندسه نیازشون بذار به نامو هر جا خبره باید میره خبره باید فاطمه خبره هر جا برای کمش کنه هیچ کنی آن نیست امواله بده میگیم طالب قبول میکنه ما باید صحبت چیزی رو تقریبا با نیست امواله اسمش میزنم یه رایده داره یه شرایطی داره بگو طالب باید صحبت زندهش میخواه یه جای دیگه دیگه جیر کرده خوشا خوشای به اونه یاره اصلا ایتونه اگر زندهش بخواسته به دستی اون همه امواش زره نامونه از زندهش میخواد یک سال مشکلش نهی باید تایی برادیم همون در ظاهر مثلا دیگه چه شده الو الو ها چیزه
میگم شرایط هر جوری تا ما با تعالی صحبت کنیم الان اون به نزدیک بود چون زنده شاید من از بار تو گفتم وقتی می گوش کنی رو به 300 دقیقه تکرارش کنم چوری شاوان تو زندگی میخراب و میل چه ایمان تشایی اما آقا زندگیتن خراب چه همون جلوتر طالب زنیستی همین الان طالب تو با چه برزن همین الان تا طالب نبره مینا نسه الا یا یه دونه نسه درخواست لاک کارش انجام نه به چیش کارش انجام نه یو زندگی تکل تا زندگی روز حالا سرعت نورمال مثلا میسن اگه چیش برای پا مینان بسون یا پاس کار نه حالا درخواست لاک زندگی سیاسی یعنی زندگی نظر ماری که ناسیش پیشی که نیمه مثلا راحتیش اینا شد برای درخواست لاک برای با مینا عروسی نه برای استرش برام همه تری کار انجام میخوام باید زندگی ما هم باید زندگی بسون مشکلی هم نه وقتی می‌واسه زندگیش می‌گذره چون بدون اجازه من او هم دیگه زندگی بخاطر همین مشکل همین چیزی مثلا کوتاه نیه هر وقت کوتاه من کوتاهم کوتاه آزم نیست نصف انقال بزنه اسم آزمون زندگی من دستی تقدیم مینا کنم مینا هر گودیش خاطره صحبت که مینا اصلا نه مینایه ایده شرایط آن میبینی چطور گفت تو نصف انقال بزنه سالی من نه چون بخواب برای اسم زنگ بیا یا بخواب درخواست لاغ بره شرایط خوب نیست آیا شرایطی کوچولش بگویر بدیمات شرایط خیلی هم خوبه این شرایط طالب قبول میکنه نصفش انقال در مقابلی انقالی طالب دارتونه ولی چیزی که شرایط قبول میکنه یه چیزی بگو تا ما باش یالا الله سلام خوبی این کوبیو تازه ما بالا اونم زنده من موقع دوست داشتم میاسته و تصالحی دارم بهش کلیلش رو سیکتور میاد برای زنده من آبرو چه ایسته سنا اینو بیچ برای درخواست آبرو خواسته دوری کنه نه تازه ما بالا این باید صحبتی کنم و یه جور با زندگی کنیم با هم زندگی مثلا یه بای زندگی نکنم و الان قرص دو سیسه دامونیم لیکن اصلا حسامون خراب چه بریم قرص حساب بسیم بریم بخاطر چیه رو بیا مزامین آب یا رو بیا درصد درست کنیم یا رو بیا صد زده هر روز یه کاری بودیم چند برای سر مینا فاطمه و لیلا بزرگ چه اصاب ذهنی بود اصاب فاطمه و ذهنی بود اصابم خیلی خوبی تو زیدی زیده نکنه خواستگاری کنی مینا و درخواست لاک دیو مثل که میست نقشه نوشتم یه رو در وسیله شده سر یه رو در دیوار نویسه اختار آخر نکوری نوشتم حداقل یه چی نفرستیم هیچ کنه نفرستم باش که بعد اصلا معلوم خوش ننوشته باش که بعد نیست اون سیمه هم خوبی چرا میش کنی را بده چی میدیار نیست اونو چهره پیلی ریزی نشون شما ما جسد رو خالان کار چی میچونی دفعه نیو میونمو کار چی بیچلان اومی من رو من نگم روم درخواست لازمی کار من انجام میده چی غلط شد تو باید زندگی کنی مینا نبیدی نست باید زندگی کنم نست اول انچه بزنم برام بره باز زندگی داری کنم دونم در درصد با مینا سنا خوشت تیزره شده کلام اینه بس سه اصلا کار مینا ندارم هیچ وقت مینا رو نمیدونم فشار نم کار باشه اما فقط دارم کمشی کنم کار چند انجام میدم اون زر برام انجام 10 جلسه خاصه به همیشه رو نشونده به میگم یه سفر آخر در جراحی و تیچم میرم میگم اون تو آخر میگم الان نمیخوام باز زندگی کنم اون موقع بعد میگم گوش بیچ رو دی آسیس زندگی گوش میدم حالا بودم پای ساختمون زمان نام دادگاه گام زندگی میره میخوام هیچ وقت احترام میکنم چند میلیارد قیمت ساختمون میگم تا اینو دو نامه نه بهتره اصلا ناتش تعلق با زنی سیت نه تو کی باز زندگی نه 100 سال بیام با میان زیر ساخت زندگی کنم زنی سونو ولی چه تخدی ما اون تا خرابتر نمیشه بخو نوی خرابتر میان برای خواستگاری کنه برای درخواست داغ بده نوی خرابتر این همه شی این در کنی تا زندگی کنی چی میشه توقع داری الان تو در رفت خواستگاری شه و بام بهش اعتماد کنم بیام زیر ساخت زندگی کنم از کل مردی چون بیام باز زندگی کنم دوباره نراخه با مینا الان خواستگاری کنم سگو مینا جواب بده میان نده میتونم زایدی الان اصلا زنم برسونم خب من نیاز نیست من دارم خب ایتنام میکنم چند سال که نم بخاطر شیدا واسم زندگی زهر مارتی کنم هیچ کاری نمیکنم شرف در نوعی طرف کنه هیچ کاری هم فعلا چی کار به قرص اعصاب چشیه بره تیگوی دروی سردردی جفته قشنگ فعلا هیچ سردردی من بیدر خودم کار می انجام میدم حالا هر انسانی اون مریضی بود من الان نبستم چه بخوام بیفتم اجازه من قرص دادم 4 روز وقتی هر گام میتونه بره تحت فشار ازت نه فشار نیست فشار روانی از من باز زندگی نکنم هیچ فشاری هم
سیمه من اصلا هم خونده بیچه داخل دیوار بخاطر مینا گم من اصلا ننوشتم. خود بکنی گناه داره این انجام تو اندو گام ننوشتم تا خود میخوای دروغ بربندی به نایت بدیم ما مگر بخواستم من دقیقا همون خفش حالا انت کارت چی بیچون همون بری من ساعتی قرار شده که نمیگم بخوام ما برم به یه نوشته زگو تو وقتی این درخواست لاغدان مقام دام الان میسی چی رو چون منشستی مینا هاشم با چه درخواست یعنی فکرتی درخواست لاپیده مثلا درخواست لاغدان تو زوده شده درخواست نمیدی؟ خود قبول چلی همه چی نه من کنم درخواست دام پاشم واسامه بیشتر کارت انجام من پاش واسامه من نیلم چطور تلاق نیبوی نیلم بای مینا هر من روزی دیگه کارت نارم بده بشه هرچی اموال داشتی هر تایسون نصف راضی ولی الان با کلم داشت اسم باشه کلین زنون شو اسمه دلات هتسام بچه اینه بیای خش مینا برام بشین انتهات سوی بریزم بخیر خوش گذرونی کنه کلانم ای بو باز سیگنال مری سیتی اون از زنده میونه گیلشو بیان سیکت مینا زندگی که ما درخواست لغو کنیم با مینا هم لغوش کنیم به تیوری مینا هم میاد و زندگی لغوش میکنم بای زندگی میکنم تو جرأتی کاری نرو فعلا دارم کارش انجام دادم ولی تا زون خطر نخواه برای درخواست دارم برای واسه مینا خواست دیگه هم خوب بزید و پد ولی این همه چی انجام دادم به چیره کارش انجام میتونم دیگه ازاریه آسی تو ازاریه بیا میرم درگاه گم تلاق میخوام خب میخوای میگم بچه میگم باید زندگی کنم من شروع دارم میگم میخوام باید زندگی کنم من شادی دارم دیگه اموالی خواهم اموالی چی نمست با شاهدی بود چی رهت نخیابون پیلیدون فیان شادی ازم تو هر مردی تر ازم تو چند ووسی هی برای بینم درسی انام میتونم باز دست داری هم زن رسون زن و قیمت چه آرامش تا دست به دست بخیر زن بسته چه آرامش همه دست ها برای برسه که فیلم باید در بره برسه مده این برسه اصلا خطا درود دیونه و تمام مینا خواست کنسی سیاه روز شکل مینانه خیلی بولی دا فاطمه نفیدی زندگی خطا بخاطر اونه نابوی کنی پیچی ازم تلان تو روانیه سکو تلان ازم اون بیننده جنان تو نبینه میگه آخه یه چشی یا کو خرابی دراره وسیلشون رو سر بحثی کنه بازی رمونه بوش از اون اصلا خشی علیردی ها ایرو ازم تو روانیه ران اصلا یه میبیام ده نیومن ها ایشامل روانی چردینه نصف اول بزن نامو طاقش همه سوال میشون سر زندگی امور کرم زندگی در بخری روست من یه خیلی اموال زندگی کنیم منی خوام زندگی کنیم وقتی اموالی خیلی زندگی کنیم منی خوام بس مزبوط آخره به خود سنانی ششارتی هایه چه خود دستی اموال بزنم شاید زندگی با زندگی که خود معنی می‌نس اول های انگلیس اول می‌ریم اموال پر نارسیه پایین یا ما سالو سی سخت زندگی کنم چرا خاص بری کنه مینا چرا درخواست دادم چه خاص زندگی کنه اموالی خواه نظر تو چرا سیچویش که اعتماد نداشته باید وقت یه ثانیه هم باید زیر سخت زندگی نکنم وقتی من خیلی جان چیگون دست اموال بزنم طبعا باید زندگی کنم برای خواستگاهی مینا که نمی‌تونم باید بیام زیر سخت زندگی گاهی مخرم را داره ایت رای نداره زندگی اینو هم کلم سکنه فکر کنی خبر نام خوشا خوش امیره چشون یه رسیده بگو نه خیلی پیدا کنی خب نه خیلی همچین زن بسونی خیلی هم کار رسیده به اولی چی چنه برسی خیلی یعنی تنانی دیونه رمایی تکنام که خود به هر چی دار ندار بیره قشنگ داشت شده اسم من خورس میخرم زیاد از تا منظر راحت شد خیلی هم برای مینا و هاشن گوش بره تا زنده دید سیاروز زد کنه سیاروز نمیشه سیاروزی خیلی هم گوش قرص اعصاب خه مجموع فاضلسی نیپات روشناریو ساله چی برش گیر بیاری اصلا خوشوم هستن ویدیو نیاز ده بیارش اونایی تو زنی زیده باید تو کار خستمون چی رو هر روز در روز بیا برو بیای رو تو چه استراح شما بودیم نه؟ خواهد سیره با اون دامشون با برم این چطور رای سه شوزه؟ من زنی زیرش با خود برش باسه عمران یه میروشه این بار درست تنظیمش کنسیش برو این زنی زیدی بگو مردم وسیله شوی درست آدم شده شدایی نبود توی خیلی با خود باشه ترین بریم شدایی توی بودش تاشیم زنی زی تازه به آمده
کانری سلام آیا بخیری هم برم خبره ماشین رو به جای دیگه خب تاخون خود بریم بسری مینا بزنیم ببینیم خب Trzeba własnego zdrowia. اسم نام عبی دوست کار شدی نه؟ آروز سلام. خوبی سلام. خوبی. سلامتی خوبی. آره خوبه. بهتری طوری. تو آپوس میکنی نه خوبی. چی کنی؟ بهتری بعد نیستیم خوبی. آدی. شاید سیکنی شده. من دیگه فعلا فرصتی دام و سی اصلا چی بهتره ببینیم. خب باید رعایت کنیم. آدی. فعلا ها. یا شام بابا سنده چی باشه؟ میام چند دامو خوب بود. آدی خود سردردیم خیلی شدید بید. رو بستری دیم. بهتره ببینیم. فکر نمی کردیم. خب راه خود سر اصلا ببینم روم تا. چه سردردی تو؟ حالا کبران ندن داره فکر کنیم هم باز سردردی. الان اومد تا راه عمومونمونش هست می‌باید. تا فرنگ داخل بستیم می‌کنیم. تو طرف باش بیادی؟ جوریش نکنی معلوم بود. خدا طرف باش میشه. میشه جوان. ما همه درجه پشت داریم دیوارسینی داد تمام دیوارسینی تمام میتونه انشاءالله در پنزیل و دیگه کامل سفارش بدیم و چه انشاءالله بیانسش اون خانه شده اینا سفارش بشه یه تا بستین رو بخیرین ساق
رضا چیزا پوسه بگو داخلی بابا یک پوسه داخل بخرین شو جمع نبود اوی کسی جمع نزدیو خود نتیجه شیرانیش خبر سلامتی شد جواب شی به سکن دورم سلامتی بهتره ببینم چیزا چه میدمش تامینه برکنم خواستی به ایرو بشید داغه خیبت چی بزنی؟ نه راست این جران تا بینی بی هم و هم رضا نه دست در نکنه نه ما خیلی فشار اون بی سردرد شدیدی گرفتم خیلی بدتر اصلا موقع چریس هم کلنجیز خردم دارو تبخ تا بیتو دارو دام خردیم گیر کبرام نگیرونه ما من تا با هاشم نشستمه فلان موری بیانو گم با حقیقتش منی خوام با زندگی کنم چون چه دیگه اصلا خراب چیه الان ما ریم بیمارستان بستری دارو چی دارم کلانی مامش بخاطر تنه چی مایتی بگوی دفعه گون نست اموال خیلی جوابانی خیلی زندگی کنی دیگه نه با اموال بگو اموال نی خوام بسر زندگی بگم با زندگی نیکنم چی فعلا نشدم ما خود یه نیاسته خواه اموالی خواه اصلا هدفش کلن یه جوری چی گو سرمایه چی بلکن بود اما من هیچی به اسمش نیدم باش من گفتم گرام سعی تا کتابی اصر زندگیش که پای نار آشو من باز اشگی بیاستر زندگی آشو من اشگی بیاستر زندگی باز دوباره هیچی مخواه تا از اون من بیام باز تا نه اگر نه اموالی خواه فعلا بود کارش چه انجام دام الا خور زیاد نونه یه فچ که رامیز کار انجام نام اما نو وچیلی رفتم به کارش انجام دام برام چند تا وچیل دارم من رفیقم کار من انجام میدم خدا من قسمت خوشحال چی کنیم؟ من شد سلام هاشم وسیله اساس وسیله لابو وسیله هنسنا و هنسی دیلا بود شده من داشت لا باز هاشم کار هاشم انجام میده لا دیگه درسشو گردم هاشم لاقل وسیله سیگارسی تو روزا خیلی فتح کاری چی ایتینی بوده؟ چند تا خیلی سیله چی چه من؟ روزا چند لیان خیلی؟ شما میاد تو یه لیان بیا روزا تونه دیان سی لیان خیلی گمه لیان بلند چه نخواهی ساکده با آتا خیلی باش تونه دیان سی لیان خیلی گمه لیان خیلی خیلی هم بگوی چی نمونی دیگه؟ نه چی نمونه داخل پارت رضا چه زیاد نو بود شده چی کنی بابا؟ پیمان بارچه لابو از خیلی بریم سرون درش بید اما اصلا اینش که تا رسمونی بندان درای در از آن بیشتر نخواه نه؟ های تو ریشنی
تاثیر رو بخیر. برو مثلا میگی بعد رو یه برنامه رو بوده. بود. ایرو بیا. بعد کیلو بیدر اومد. بیا چون رضا گوجه سالمه دیگه نه؟ ها گوجه سالم. فقط دومنش خرابه بالایش سالمه. یا بزنش بزن. داری؟ امیر اونو بزای جمله نه؟ گرما نزنه بهتر گرما رو میگیره. هواستش کواش لاغر گوجه لو بی. خود تعریف کن. مینا. هر چیزی دیگه. هر چیزی دینی و یایدا بکنی. چه بگویی؟ هر چیزی دینی ننونی و یایدا بکنی. تو بگو. تنها هیچی نناخه تو دینی. کمچه می این رضا به شیدا. رضا تری چه زا؟ واضح الان رضا او؟ رضا سنگ جیوه سید. رضا؟ خیلی ناراضی. جیوه است؟ نگاه گامی چون نیست فقط سردرد بهش دارم. گفتم بعد یا پاجیوه. زنده آیت شده. مردم گام چند سال دردی چه شاید تا سردردی شدید داشت. یه دفعه جرا. نظامین پایم گوزیال تا کامل پرو بومیه. باید چیل کبرا ما خراب میشه. دینی کار کنم؟ ها. جونو
هم دست خشش خوشم اینو شخص افتاده یک الخشية راس الأرض والرز شوفه تراك ودنا تراك تأكل فك تراك نبرة نسبيرو خش
زاویه خوبه تصویر بشین من پشتش بیو یعنی باید بشین پشت دست دستش هم کاره دستش هم بگیر دستم صاف از رو بده صاف کو بذار دست رو سک صدق بالا سک رو نه نخونه دست رو بکنم بکن سکر نه لا بتي بس انا ضل ازرو كلام ترويه نه سويتر هنا زاغ قبلا دیگه توری بیام توری اینجا بهتره بیرن یزید یه موقع چه ما آوردیمش حالا یه سری اتفاقی فیلم شجرفتیم یلا ما تیدو دارن چه بردیمش چندزا که تیچ عصبیشه بعضی اختاج رش از موقع چه اسقر اذیتشه هر 10 هفته یه بار توری بو اصلا حالا کار اصلا و ناراحتی نارچیری چه اتفاقی بیفته اصلا یه زور طبیعی همینطور جرش یه با خودی صورتش تا ضربه بزنیش تا بازی چه می بهتره بود چون زران شنقه مینا و این گدوم لیلا گدومه حالا یه بار همی لیلا همیطور رو بیه حالا دیگه باید بریم میشه فوق تخصصی بالا بریم استوری بهتره الان؟ بابا این کاری جو با کاسش با که هیچ علامه اصلا دست نیه قبل هیچ مقابله بود یه دفعه میتوری بود نه هیچ فکری هیچی نیاست اصلا فلان تقریبا چند سالی توری بود فلان 3 ساله ها چطوری تاثیر داره سرش بزنم موقع ضربه خوری زیادتر اینه نه آیز رو دستورت یواش بزنن زرگوشه بهتره خیلی زیادتر اینه ما چرا میگویی بابا خوب بیاردیم مال
بهتری که بپزنش چی بهتری یا این بی بذار دا پشت قابلی بیا بیا بینه تا برای همون رو بشین بیا روای خیلی بهتر بیا روزا برش یعنی ما کل آزمایشت لوجی رفتم یعنی الان اینطور نیست چه بگو با شاید جایی نبرد همش یاد سلا ویدیو نگرفتم اما کل آزمایشت انجام دهیم بدون که مال اعصاب شه تیچ عصبی نامسونه بعضیت‌های طوری بود حالا آخشم چه صحبتی کنم لا پرسنه اشکامی که با موقع چه اسقر و یاد میاد چه واقعا از ید موچو و این یه لحظه اجرام لا دو درنگا که به مرور زمان یه مقداری چه بگذره خوش خوی بود زیاد مهم نیسته حالا هاشم میگم خودی ما آوردم تیرو میتونم به اسمته یه نباید فشی چی نکنی اصلا خودی دستش نیرسی رو تا میگم شاید مارد کبرا و از آیدی حسابش که نه اصلا این کار کبرا یه چی عادی سیم و این چیلم دیدم همش فقط مهم اسقر بیسیم چه واقعا رضان دونم چه بلالی اثر رضای او یا اثر خمی او و یادم چیان کردن اصلا خیلی سختمه این استرس ترس ایجرام جران شی طوریه حالا انشالله خوب بود بازم بریم جوی دورم باز انشالله بهتر مشکلی ناره چند دقیقه که دیرش باز شد استاد بیا استاد بیا میای بخیر میبریم بیا بشی بیا یری بیا بشی بیا استاد دوست بهتر بی؟ ها بهتره بی یعنی هیچ عصبیه وقتی شکل آزمایش دارم هم سالمه زالی رضا داری؟ من نخواهم چی تابون باسه تخمون برون سکا استاد کارت انجام دی اما چه می حالش این نیسته خب برو موضوع بهشیم من دوردوری خامره چی خابره موضوع پیشاتون بیان تا برن تو مال بریم هاشم تا میره برم بیمارستان بیام خب با هم میرمیم بیا برای ما هم کارت اینی که میره شاید یا چینه بسین اینو باشه ما اینه چی میره آزو خود سیاسی لمنه زمشو کدیه با خود باشه شاب رنجا شد بره بیا چرا بدم ره چلین ماشینه بارزا رو شیرا بیا شیرا چیله بیا رضا چیله بیار بیو رضا بیو هنه رو بند او سردونه بیارش تا خوب چه کسی نیاد آخر
نکو خب مرد دوری کیه اون مازه چرا بیو اون خطه او درست شده با یا اینو بلش که عباس یا خوشین شکن عباس اینا هم درشه بوین هم دیگه اینش که ما بریم بی بیا این آبریم سوال بود بزاولش سینه خبره بلش که عباس خوشین شکن ابو وسیله خبر داخل وسیله خبر داخل بیا ابو وسیله الامر داخل ساده